که با این دایره میتونم مرزش رو محوش کنم. خب مثلا من در همین مقدار میگذارم، تیکو میزنم و یک کیفرم ایجاد میکنم. میام انتهای لایه از گزینه ادجاست بخش روتیت رو ضربه میزنم و این خطو حالا یا 2 بار چرخش یا 3 بار چرخش به دلخواه خودتون بدین. با دستم میتونید این کار رو انجام بدین، اما از بخش ادجاست میتونه کارتون یکم حرفه‌ای تر بشه. دوباره بعد از تنظیم کردن این بخش عکس هفتم میریم اول عکس 12 استاپ میکنیم. دوباره از قسمت اد اوورلی یک عکس دیگه‌ای به کارمون اضافه میکنیم که متفاوت عکس اولمون باشه. حتما عکسمون رو تمام صفحه میکنیم، تایملاینش رو اندازه عکس 12مون فیکسش میکنیم که تایمش 1.1 ثانیه هستش. اول لایه روش ضربه میزنیم، وارد ماسک میشیم. در اینجا من ماسک دوم رو انتخاب میکنم. با دستم میتونم فاصلهش رو کوچیک‌تر کنم، چرخش بدم، مرزش رو محو کنم. اما برای اینکه کارم حرفه‌ای بشه یه بار روی ادجاست ضربه میزنم تا منوش رو در اختیار من بده و کارم حرفه‌ای تر بشه. از بخش روتیت اون حالتی که میخوام ابتدا باشه رو تنظیمش میکنم. دقیقاً اینجا گزینه سوم مرزشم محوش میکنم و یک کیفرم یا همون یه مثبت لوزی رو ایجاد میکنم. میام انتهای لایم از بخش روتیت به هر جهتی که خواستین، به هر تعداد چرخشی که خواستین روی کارتون اجرا میکنید و خودکار یک کیفرم ایجاد میشه و اینم شد لایه سومی که به عکس 12 یعنی اضافه کردیم. و بعد دوباره میایم جلوتر برای عکس بعدیمون. دوباره توی این قسمت هم از بخش اد اوورلی مجدد یک لایه دیگه از عکس اضافه میکنیم که من حالا چون قبلا اضافه داشتم پاکش کردم، دوباره اضافه کردم. زمانش رو اندازه لایه عکسم میکنم، تمام صفحه میکنم، میام اول لایه روی لایه‌ام ضربه میزنم، از پایین گزینه ماسک رو انتخاب میکنم و این دفعه ماسک حالا یا دوم یا اول هر عکسی که خواستیم. من اینجا ماسک دوم رو انتخاب میکنم، مرزش رو محو میکنم، میارمش پایین صفحه، یک گوشه قرارش میدم و یک کیفرم ایجاد میکنم و میام انتهای لایه و این ماسک رو به سمت بالا هدایتش میکنم که به این حالت روی ویدیوی ما اجرا بشه. توی این ویدیو تکنیک ماسک رو روی ویدیوهای ادیت ترند یاد گرفتی که چیکار کنی ویدیوهات رو بتونی جذاب‌ترش کنی. حالا توی بعضی از قسمت‌های این برنامه یه سری افکت استفاده شده که من افکت‌ها رو دقیقاً بر داخل کپشن نوشتم و میتونی طبق همون عکس‌ها رو باهاش مچ کنی. حتما این ادیت رو درست کن، منو تگ کن تا بیام نمونه کاراتو ببینم. برای اینکه ادیت‌های ترندم زودتر از همینجا تکنیکاشو یاد بگیری هیچ کاری نکن، فقط کافیه پیج منو فالو داشته باشی.